بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا معلمنا عزيز قلوبنا خاتم الأنبياء والمرسلين محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى آله وأصحابه المطيعين أجمعين إلى قيامة يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. In the previous 2 weeks ago, I think, I mentioned about the attitude and adjectives of mu'mineen is that they calm down, control their anger. Anger management is a big problem now in the United States because people are so involved in a lot of hustle and bustle of the life, and then they forget to control themselves. They get out of their natural speed. God gave us an optimum speed in our movement. Optimum. If we go too slow, we become laggard. If we are too fast in our movement, we become so-called nervous, exhausted, burned out. I would say mutilated, because innerly mutilated. It destroys our balance. All of us have a break point in burnout or breakdown. No one is exception. If we go beyond that point, we break down, we burn out, we become totally irrelevant in our daily or day-to-day duties and tasks. So, God Almighty says, وَالْقَادِمِينَ الْغَيْظِ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. That means that we should control ourselves. If somebody, for example, if somebody cuts you in front of your car, I'm telling myself, don't put my hand in that honking or stop it, don't do it. I'm telling myself, don't do it. Don't do it. Okay? Somebody gives you bad word, don't shout back. Cool down. Silence. Silence. Most of the time, silence is the best answer in life. In the family, among friends, or in the society. In international affairs. Some head of the government starts foul-mouthing another country. Don't respond. Don't respond. Cool it down. That person will be ashamed of himself or herself later on. But when we respond with even the same tone vehemently, it becomes a fight. Not only a challenge, it becomes a fight.
stop the fight. See, if we heed the word of God, وَالْقَادِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. عَافِينَ عَنِ النَّاسِ means people have the attitude to forgive. God is forgiving. So God teaches us to forgive other people. We all are human beings. We make mistakes. I made so many innumerable mistakes. Other people forgave me. So I have to forgive other people too. And ask God for forgiveness. ببینید اون چیزی که داشتم عرض میکردم درباره دو صفتی است که خداوند در آیه قبلی که در خدمت شما هفته‌های گذشته یه هفته پیش بود عرض کردم. خداوند می‌فرماید والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. شما می‌دونید خداوند حضرت یونس چطوری تنبیه کرد؟ برای چی تنبیه کرد؟ خاطر غیظ. با مردم خودش غیظ کرد برای اینکه مشرک بودن یا کافر بودن یا حالا غلطی کرد. بعد از اینا دور شد، اینا رو کنار گذاشت. یعنی فرمان گفت این حرفی که این مردم زدن من بدم آمد. بعد خداوند چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم و ظنون اذ ذهب مغاضبا و ظن ان لن نقدر علیه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المحسنين مؤمنين بود عرضی مؤمنین ظنون اذا یعنی که قرآن می‌فرماید که پیغمبر یونس که با قومش عصبانی شد که چرا این قوم مثلا این حرف شرک آور رو گفته قرآن فوراً ترک نکنن اولا ببخشن آموزش میدیم میگه ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنه. میفرماید که خداوند میگه که ببین پیغمبر رو اونطوری مجازات کردیم. پیغمبر یونس انداختن تو دهان یا حالا نهنگ بوده چی بوده یا حیوان بزرگ دریایی بوده که اون حیوان رو وسیله قرار داد که اینو توف کنه بذاره چی برای اینکه داشت غرق میشد دیگه. حیوان وسیله نجاتش شد. همینجوری که مثلا گربه بچه‌شو اینجا میگیره میبره نه که بخواد خفش کنه بلکه اینجاش میگیره. اون حیوان دریایی در حالت از یونس رو نجات داد. این خداوند برایش نقشه چیده بود. بنابراین عزیزان دل من عصبانی نشیم، با هم خوب حرف بزنیم. خدای زندگی کوتاه حیف نیست با هم دعوا بگیریم، با هم خوب حرف بزنیم، با هم مهربان باشیم. اگه کسی حرف بدی زد رنجیدی به خدا اونو ببخشه. با خدا قسم که اگر بگی خدا اون کسی که به من بد گفته اونو ببخشه خدا میبخشه. به چنان نیروی خداوند درت میذاره که بتونی خشم انگیزترین چیزها رو بتونی کنترل کنی. دیگه اصلا خشمگین نشی. ما همش میگیم شیعه هستیم که میخوایم پیرو به ائمه اطهار باشیم. اون رو از اون یاد بگیریم دیگه. حضرت امام جعفر صادق این همه مردم شرک و کفر زندیق بوده، کفر میگفت، توهین میکرده به خدا و پیغمبر. هرگز عصبانی نمیشه. هرگز. بخونید میشه آرام. داستانی شنیدین حضرت علی داشت با یه غولی می جنگید. میگه توف کرده امر ابن عبدود توف کرده علی ول کرد بهش میکشته رو به خود این کافر و معاند و ظالم بود که به جنگ اینا آمده بود. ببینید ما باید از اونا
یاد بگیریم. حرف نیست که من شیعه هم. چه شیعه‌ای که ما هیچ چیز اونا رو انجام نمیدیم، فقط اونا رو نزدیک به خدا میدونیم. استغفرالله. این شیعه بوده نیست. شیعه این از اونا یاد بگیریم. بنابراین انشاءالله که خداوند به ما لطف کنه بتونیم خودمون رو کنترل کنیم انشاءالله. من از خدا همیشه میخوام مرا آدم بکنم. یه چیزی از خواهر از برادرمون شنیدیم ببخشیمشون. خدا ببخش. هر قدرم بد گفته باشم خدا اینو ببخش. اگه بهتر میدونست که این حرف رو نمیزد. خدا ببخشدش. این داریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ببینید اینجایی میفرماید قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس. والوسواس الخناس چیه؟ تو آدم اون نفس بد انسان وجهه هایی داره، جنبه های نورانی داره، جنبه های آتشین داره. یعنی یا بهشتی صفاتش یا جهنمی است. اون صفات جهنمی یکی از اونها این است که کینه به دل گرفتن. وسواس الخناس. تو درامه اینو میبینیم اون چی گفت؟ اون حرف رو به من زد. این دشمنی تو این چیه؟ آتشینه. وسواس الخناس میاد تو فکر کنیم. تا فکر میاد یه هم چیزی برای همه ما میاد. برای همه ما هم نفس بد داریم هم نفس خوب داریم. و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها. این خداوند ما رو اینطوری درست کرد که بدگونی و خوشگونی. نمیدونیم پناه میبریم. قل اعوذ برب الناس. همه رو با هم بخونم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. I think I didn't translate it in English yet, but I was referring to in the same category of thoughts. God Almighty said, قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. وسواس الخناس is the fleeting thoughts that come to us from our evil self. We have good self with light, and we have evil self of fire. One is going to heaven, Behesh, or paradise. The other one is going to hell, fire. Human mind was made by God, as God Almighty says, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. It says, consider your own personality. وَنَفْسٍ is no, I swear to you. Doesn't mean that. God does not swear. God doesn't need to prove anything. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا means consider وَنَفْسٍ, consider the personality. God has a personality. كَتَبَ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ. God decided upon himself, upon his person, to be kind. So
God is teaching us you have to be kind too. So if an evil thought comes to your mind, alaykum assalam wa rahmatullah. If somebody gave you a bad word, don't dwell on that. Say, may God forgive that person. If he knew better, he wouldn't say that. Always forgive. You may not forget, but forgive. Okay. Forgive. I say, I may not forget, but I forgive. So you cannot forget some things. It's okay, naturally. God made a memory, recollection. We can't forget everything, but we can forgive. And if we forgive, gradually deepen our mind, we forget also the bad events. And we remember only good ones of the past. So you gradually wade into paradise. Paradise, I mean, of mind. Alaykum assalam wa rahmatullah. You should thank God that we can think right. See, this gentleman is one of us. Our home countrymen. Alaykum assalam wa rahmatullah. So may God Almighty save us from ourselves, our evil self. God Almighty save us from our evil self. The one which is gives us fleeting thoughts of envy, of hatred, of dissatisfaction. So may God give us peace, inshallah. Allahu Akbar Kabir. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العلي العظيم. در سوره الرعد 13 آیه 28 خداوند اینجا میفرماید درباره مؤمنین، میفرماید به یه مقامی میرسن که اونایی که ایمان حقیقی آوردن و قلبشون آرامش گرفته. شما ها انسان های خوب، من یقین دارم خیلی هاتون یا تمام همشون به یه مرحله رسیدین که ناراحتی های زندگی شما رو پریشان نمی کنن. ناراحت همه ما میشیم، طبیعی است. در این دنیا کسی بی غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. چه کسی بی غم؟ هر روز یه خبر بد میاد. ولی انسانی که به خدا ایمان داره، موقعی که یه ناراحتی برش تولید میشه، یه بلای سرش میاد یا به فامیلش یا چیزی از دست میده، از مال یا از مکنت، از جان خودش، از سلامت از دست میده، چی میگه؟ میگه انا لله و انا الیه راجعون. یعنی همه ما متعلق به خدا هستیم. اینو بعضی صوفیان بد ترجمه میکنه. چی میگن؟ میگن ما تکی از خدا هستیم. خدا تکه نداره که چه کار حشفی میگن، تکه نیست. انا لله یعنی ما همه متعلق به خدا هستیم. We belong to God. Inna lillah means we belong to God, not we are piece of God. Astaghfirullah. God doesn't come in pieces. He's the creator of all pieces and all the galaxy. It's total naive thinking that we are piece of God. I am full of junk inside. How could it be that
I'm creation of God. I belong to God. My body doesn't belong to me, it belongs to God. God gave us this body and put this mind in our body to take care of this body. And gave us ruh, that means life. He gave us this body and life, and gave us nafs, which is yourself, your personality, to take care of this body and ruh of this life. So we shouldn't be smoking, we shouldn't be drinking, we shouldn't be eating too much, we shouldn't be drinking too much. We should take good care of ourselves and be always grateful and humble, so God Almighty will maintain your body according to what we do to our body, or how we take good care of our body and mind. So اینجا خدا میفرم اونایی که ایمان آوردن و قلبشون به یاد خدا آرامش گرفته. قلبشون به یاد خدا آرامش گرفته. یعنی هر بلایی سر شما میاد در زندگی همیشه بگین الحمدلله. الحمدلله یعنی چی میشه؟ یعنی میگه خدای من راضی این برزاد.